امشب در 24 واکنش‌های کم سابقه جهانی به برخوردهای جمهوری اسلامی با معترضان. بریتانیا از افزایش نفوذ و تهدیدات جمهوری اسلامی در خاک این کشور خبر داده. ممانعت ماموران از برگزاری مراسم ختم برای مجید رضا رهنورد. نیروهای امنیتی محل زندگی جوان اعدام شده مشهدی رو علامت گذاری کردند. تجمع ایرانیان در کشورهای مختلف در اعتراض به اعدام‌های اخیر. معترضان خواستار اخراج سفرای جمهوری اسلامی از کشورها شدند. و اعتراض نهادهای حقوق بشری از رفتار نظام قضایی ایران. عفو بین‌الملل میگه اعدام‌ها انتقام جمهوری اسلامی از معترضانه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. واکنش‌ها در غرب از جمله در آمریکا به تحولات ایران از جمله اعدام‌های اخیر ادامه داره. دقایقی پیش نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت که این اعدام‌ها برای ارعاب مردم ایران صورت گرفته. می‌دانیم که مجید رضا رهنورد تازه‌ترین قربانی جمهوری اسلامی است. او پس از حضور در یک دادگاه ساختگی به سرعت اعدام شد. ما می‌دانیم که او در ملأ عام به دار آویخته شده. جمهوری اسلامی هزاران نفر را به دلیل دست داشتن در این اعتراضات بازداشت کرده. بسیاری از آنها حالا با احکام سختی روبرو هستند و در محاکمات و دادگاه‌های ساختگی که فاقد هر گونه روند قانونی است به مجازات‌های شدید از جمله اعدام محکوم شدند. ما این رفتار ظالمانه را به شدت محکوم می‌کنیم. این احکام خیلی سنگین است و اعدام معترضان در ملأ عام برای ارعاب مردم ایران است، برای سرکوب مخالفان است و مهر تاییدی است که رهبر ایران واقعاً چقدر از مردم خود می‌ترسد. اظهارات نت پرایس بود، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا. همین دقایق پیش خبرگزاری دولتی کان اسرائیل هم در گزارشی به نقل از منابع آگاه گفته دیپلمات‌های شماری از کشورهای اروپایی در اعتراض به اقدام جمهوری اسلامی برای ارسال پهپاد به روسیه دنبال کاهش روابط دیپلماتیک با تهرانند. در همین رابطه بریتانیا هم از تحریم چندین تاجر ایرانی که در تولید و تأمین پهپادهای نظامی ایران به روسیه نقش داشتن خبر داده. جیمز کلیورلی وزیر خارجه بریتانیا گفته رژیم ایران به طور فزاینده‌ای به دلیل سرکوب خواسته‌های مردمش برای تغییر منزوی شده و حالا در تلاشی ناامیدانه برای بقا با پوتین معامله میکنه. وزیر امنیت و مرزبانی بریتانیا هم با اشاره به اینکه جمهوری اسلامی فقط همین امسال 10 نفر رو در بریتانیا به قتل یا ربودن تهدید کرده، از افزایش نفوذ و تهدیدات ایران در بریتانیا خبر داده. وزیر خارجه بریتانیا هم با اشاره به تهدید علیه خبرنگاران شبکه ایران اینترنشنال حفاظت از خبرنگاران ایرانی رو تضمین کرده و گفته بریتانیا مطلقاً تهدیدها رو تحمل نمی‌کنه. شهران تبری روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور بریتانیا از لندن با ماست. خانم تبری، کم سابقه است اگر بی سابقه نباشه اینقدر تنش بین ایران و غرب به خصوص با کشورهای اروپایی و تهدیداتی که در داخل خود خاک بریتانیا دارن علیه معترضان و روزنامه‌نگاران میکنن. درسته. خوشبختانه بریتانیا هم به جمع بقیه کشورهای جامعه جهانی پیوسته، کشورهای دموکراتیک البته، و در حالتی که تهدید متوجه خودش هست، متوجه این کشور هستش، شروع به صحبت کردن و اقدامات لازم کرده. در بریتانیا روس‌ها قبلا دست به اقدامات تهدیدآمیز زیادی زدن. میدونیم که چند نفر رو مسموم کردن با داروهای شیمیایی، مواد رادیواکتیو، بله، و این با این موضوع بریتانیا آشناست به خوبی و همون رد پا رو داره در اینجا میبینه. ایران هم گفتن که با روسیه نزدیک شده، ایران مدت هاست با روسیه نزدیکه، منتها الان منافع بریتانیا به خطر افتاده، چون هم ایران به اوکراین به روسیه پهپاد داده برای حمله به اوکراین. میدونیم که یکی از پهپادهای ایران در اودسا باعث قطع برق 1.5 میلیون مردم شده و این موضوع، اینا همه عواملی هستش، مسائلی هستش که باعث میشه شاخک‌های بریتانیا اینجا دوباره تیز بشه و بپیونده به همراهان اروپایی خودش، چون آلمان و فرانسه تا حالا و اتحادیه اروپا تا حالا اقدامات مؤثری کردن و محکوم کردن دائما. بریتانیا یک قدری محافظه‌کارانه تر بوده، البته تا اندازه قابل فهمه، برای اینکه میخوان یک ارتباطی حفظ بشه و آمریکا در بریتانیا در ایران سفارت نداره، نماینده
نداره و بریتانیا اون نقش رو بازی میکنه. این رو باید متوجه بود و ما این رو میدونیم. ولی الان ایران تهدید مستقیمه به منافع بریتانیا، به منافع اروپا و به منافع جهان. بنابراین ما امیدوار هستیم که به داد مردم ایران بیان و در کنار مردم ایران بایستن، به جای اینکه هی بخوان یک وسط رو بگیرن و به جمهوری اسلامی بگن که حالا این کارو نکن، حالا اون کارو نکن، حالا بیا یک کمی آرامتر باش. الان معمولا موقعی که مسائل حقوق بشری هست خانم تبری، یعنی برداشت عمومی تا حدودی اینطوری هستش که اروپایی‌ها، غربی‌ها دائم میگن که ما محکوم میکنیم، رفتار جمهوری اسلامی با معترضان غیر قابل قبول هست، ولی در حد حرف معمولا باقی میمونه. الان به نظر میاد به خاطر نقشی که ایران در اوکراین داره بازی میکنه یکم جدی‌تر گرفتن. هم نقشی که در اوکراین داره بازی میکنه و همین که صدای مردم رو در داخل ایران میشنون و صدای مردم ایران رو در خارج در مملکت خودشون میشنون. فراموش نکنیم که ایرانی‌های بریتانیا الان از وقتی که این مسائل شروع شده هر شنبه و یک شنبه در میدان ترافالگار جمع میشن، راهپیمایی میکنن و امروز رفتن جلوی عفو بین الملل با پلاکات‌های اعدام و غیره. جلوی اعدام رو بگیرید، اعدام نکنید. فشار مردم، فشار ایرانی‌ها در خارج صدای مردم ایران در داخل هستش. ببینید در تمام این سالا شما همچین چیزی از ایرانی‌ها ندیده بودین. شما ندیده بودین بعد از اون سالهای اول بعد از انقلاب که یه عده تظاهرات میکردن شما دیگه ندیدید ایرانی‌ها تظاهرات بکنن. ولی الان از وقتی که این تظاهرات در ایران شروع شده یک هفته بعدش مرتب در بریتانیا که تازه یک کشور محافظه‌کارتری هستش مردم به خیابون ریختن و صدای اونها شنیده میشه. الان من نامه‌های زیادی دارم از کسایی از شهروندهای بریتانیا، پتیشنایی که فرستادن، نامه‌هایی که به آقای ریشی سوناک فرستادن، به آقای جیمز کلورلی فرستادن، به وزارت خارجه فرستادن، نامه‌هایی که به انواع اقسام به نمایندگان مجلس خودشون فرستادن. اینها همه تاثیرگذاره. در مجلس ما می‌بینیم که بحث میشه راجع به این موضوع. ما در تمام این در سالهای گذشته که در ایران 1500 نفر رو کشتن در آبان تقریبا هیچ خبری در رسانه‌های بریتانیایی زبان و نمیگم BBC فارسی، بریتانیایی زبان نمیشنیدیم. ولی الان شبی نیست که ما یه جایی تلویزیون رو باز بکنیم و راجع به ایران خبری نباشه. مردم اینجا دارن آگاه میشن و میدونن و کشور بریتانیا هم، دولت بریتانیا هم مجبوره که موضع مترقی بگیره، موضعی بگیره طرفدار مردم ایران باشه و بدونه که و به جمهوری اسلامی این پیام رو بفرسته که فایده نداره. کشتن جوانها در خیابون باعث بقای حکومتش نخواهد شد، بلکه بدتر بقای حکومتش، براندازی حکومتش رو تسریع خواهد کرد. این اشتباهیه که الان ایران با طناب پوتین توی چاه رفته و خود پوتین هم در توی چاه خواهد رفت به زودی. پوتین هم دوام نخواهد آورد. الان ما اخباری که از روسیه میگیریم حاکی از این هستش که سربازهای روسی نمیخوان برن به جنگ، فرار میکنن، در جبهه جنگ تمرد میکنن، دعوا هستش بین خودشون. پوتین هم در این بازی بدون برو برگرد بازنده است و جمهوری اسلامی هم بازنده است. بهتر این هستش که به فکر این باشه که بیشتر از این دستش رو به خون آلوده نکنه، به خون جوان‌ها، برای اینکه خشم مردم به بی نهایت میرسه. شما ببینید فکر کرد الان اعدام میکنه این 2 نفر رو و مردم میرن تو خونه هاشون. اگه 100 نفر دیگر هم اعدام کنه مردم بیشتر و بیشتر و بیشتر میان بیرون و تو خونه ها نمیرن، برای اینکه این با این حرکتیه که شروع شده و تا پایان جمهوری اسلامی ادامه خواهد داشت و هیچ ترفندی رو نمیتونن به کار ببرن برای اینکه مردم رو، خشم مردم رو فرو بکشونن. خانم تبری، حکومت‌های استبدادی که هم مستبد هستند و هم با دنیای آزاد در خصومتن انگشت شماره، یعنی مستبد داریم بسیاری که روابط عادی دارن با ما بقیه دنیا. ایران هست، کره شمالی هست، لیبی بود که دیگه حالا حکومتش سرنگون شده. ولی برخلاف کره شمالی جمهوری اسلامی منابع مالی گسترده تری داره و نیروی انسانی داره در بسیاری از کشورهای اروپایی، حداقل اونطوری که گمان میره. چقدر به نظرتون این مایه نگرانی هست که اگر جمهوری اسلامی به آستانه سقوط برسه و دیگه نتونن اون فکر مرکزیشون رو مستقل نگه دارن، ممکنه دست به اقداماتی بزنن که کل امنیت جهان رو به خطر بندازه؟ خب این
این اصلا باز یک حرکت فوق‌العاده کودکانه و ناپخته‌ای هستش. ممکنه در استیصال خیلی‌ها کارهایی بکنن ولی بیشتر به ضرر خودشون تمام میشه. فراموش نکنیم که الان ایران اومده گفته ما MI5 رو تحریم میکنیم. MI5 سیستم اطلاعاتی داخلی بریتانیا هستش. مگه میخواد بره به ایران که تحریمش میکنی؟ به هر حال منظورم این هستش که این تهدیدها و اینها فایده‌ای نداره. اینجا ایران نمیتونه کاری بکنه. خانم به طور مشخص منظورم سلول‌های جمهوری اسلامی است در خارج از ایران، چون از خیلی نظرها جمهوری اسلامی تقریبا شبیه داعش دیگه، شبیه دولت اسلامی منتها دولت مستقر هست و بسیاری از کشورهای جهان رو به رسمیت شناختن. چنین حکومتی وقتی دیپلمات داره در کشورهای دیگه، وقتی عوامل داره در کشورهای دیگه، طبیعتاً برای سرویس‌های اطلاعاتی هم باعث نگرانی اینطور نیست؟ تمام اینها رو سرویس‌های اطلاعاتی بریتانیا و آمریکا و اروپا و تمام اروپا همه با هم همکاری میکنن و این واحدها و این به اصطلاح گوشه کنارهای جمهوری اسلامی رو همه رو میشناسن. اینطوری نیست که نشناسن. به اضافه اینکه ایرانی هایی که در این کشورها زندگی میکنن الان تمام هم مقامشون رو گذاشتن روی اینکه شناسایی کنن اینا رو، افراد اینها رو شناسایی کنن و اینها رو رسوا کنن و به مردم نشون بدن و به دولت بریتانیا نشون بدن. از دولت بریتانیا هم از نهادهای بریتانیایی هم اطلاع پیدا میکنن که کی کجا هستش، آدرسش کجا هستش، کجا جمع میشن. اینا همه رو میدونن. داعشی‌ها رو هم یک کمی دیر شده بود برای اینکه فکر نمی‌کردن، قدر غافلگیر شده بودن در مورد ایران، دیگه غافلگیر نمیشن. در مورد ایران کارکشته شدن. اونها میدونن که کجا این مراکز ایرانی‌ها تجمعشون هست و کاملا تحت نظارتشون گرفتن اینها رو و نمیگذارن که اینها بخوان صدمه‌ای بزنن. البته هیچ بعید نیستش که بیان بزنن یکی رو بکشن. چه میتونم، ممکنه خود ما، شما کسایی که فعال هستن در مسائل سیاسی، شما که توی الان زندگی شماها رو تهدید کردن که خب پلیس بریتانیا برای شماها محافظ گذاشته دور اطرافتون، ولی این کارا رو ممکنه بکنن. یا چند نفرم ممکنه اینجا قربانی بشن، ولی این به دوام جمهوری اسلامی کمک نخواهد کرد و اینها رو بالاخره نابودشون خواهند کرد. یعنی این کار رو بکنن بدتر و بدتر و بدتر میشه و عمرشون کوتاه‌تر میشه. بهترین کار برای جمهوری اسلامی اینه که دست به این خشونت‌ها نزنه و هر چه زودتر برای خودش یک استراتژی خروج تعیین بکنه و بره از ایران. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار و تحلیلگر امور بریتانیا از لندن. پیشتر هم گفتگویی داشتم با رودریش کیزبتر، نماینده پارلمان آلمان و سخنگوی دولت این کشور در امور پیشگیری از بحران. از او درباره روابط دیپلماتیک غرب با ایران پرسیدم و اینکه ملاحظاتی مثل مذاکرات هسته‌ای چقدر در اعمال اقدامات جدی علیه جمهوری اسلامی میتونه تاثیر بذاره. فکر می‌کنم اروپا، به خصوص آلمان، نفوذ خودشون رو بر ایران دست بالا گرفتن. چرا ایران باید از رسیدن به قدرت هسته‌ای دست برداره؟ اونا اوکراین رو به عنوان یک الگوی منفی می‌بینن. اگر تسلیحات هسته‌ای یا مسیر رسیدن به این تسلیحات رو کنار بگذارید، ممکنه ببازید. این منطق ایرانه. پس اونا هرگز به برجامی که اونها رو از هدفشون برای دستیابی به تسلیحات هسته‌ای دور کنه، متعهد نمیمونن. پس ما باید سیاست‌هامون رو در قبال ایران تغییر بدیم. باید اونها رو برای اقدامات مخربشون مقصر بدونیم و شرمسارشون کنیم. باید از زنان و کل جامعه ایران حمایت کنیم، چون برجام هیچ وقت احیا نمیشه. رژیم ایران به فشار علیه اسرائیل ادامه میده و اونها رو به رسمیت نخواهد شناخت. اونا همچنین به ارسال تسلیحات به حزب الله با فرستادن 150,000 موشک ادامه میدن که 10,000 تا از این موشک‌ها هم کیفیت خوبی دارن. جمهوری اسلامی نیروهای نیابتی خودش رو در یمن و نقاط دیگه مثل عراق نگه می‌داره. بنابراین ما باید فشار رو افزایش بدیم و آگاه بشیم که شانسی برای یک برجام واقعی وجود نداره. باید از این توهمات دست برداریم و بیش از اینها از مردم ایران حمایت کنیم تا آنها تشویق بشن و به دست خودشون سیستم رو تغییر بدن. من باور دارم طرف‌های اروپایی و آمریکایی مثل تجارت به این قضیه نگاه میکنن. اما باید از این نگرش دست برداریم و این رو در نظر بگیریم که تغییر از راه تجارت و برجام در واقع تغییر نخواهد بود. رفتار این سیستم با مردم خودش خشونت‌آمیز خواهد بود و به قدرت منطقه‌ای تبدیل میشه. به همین دلیل تمام مماشات باید کنار گذاشته بشه. باید با قدرت، واقع گرایانه و هوشمندانه عمل کنیم. تحریم‌ها رو افزایش بدیم، دیپلمات‌ها و تجار رو اخراج کنیم و جلوی تشکیلات اقتصادی رژیم رو در خارج از این کشور بگیریم.
of the regime outside this country. به اوکراین اشاره کردید. اتهامات زیادی علیه جمهوری اسلامی مطرح است که به روسیه داره در این جنگ با اوکراین کمک میکنه، از جمله فروش پهپاد به مسکو. چقدر نگران نقشی هستید که جمهوری اسلامی الان داره در اوکراین بازی میکنه؟ I'm very concerned because it's not only the role of drones. من خیلی نگرانم چون حمایت اونها تنها در زمینه پهپاد نیست، بلکه در زمینه تهیه موشک‌های کوتاه‌برد و پرتابی هم هست. اوکراین برای ایران مثل یک زمین آزمایش برای پیشبرد تسلیحات، به دست آوردن داده‌های تکنیکی و طبیعتاً برای حمایت از روسیه است. بنابراین برای متوقف کردن و استراتژی خودمون علیه ایران این مسائل رو هم باید در نظر بگیریم. نه فقط معترضان در داخل ایران دارن سرکوب میشن، بلکه بسیاری از ایرانیان در خارج از مرزهای ایران هم نگران اقدامات و تهدیدهایی هستند که جمهوری اسلامی متوجه اونها میکنه. در داخل ایران هم میدونیم که بارها شهروندان دو تابعیتی و بسیاری از شهروندان غربی بازداشت شدن، زندانی‌های طولانی تحمل کردن و در مواردی گفته میشه که اونها رو به عنوان گروگان عملاً استفاده کردن برای چانه‌زنی با طرفای غربی. ممنونم که این موضوع رو مطرح کردید. ما یک مرکز به اصطلاح اسلامی در هامبورگ داریم که تحت نظارته، اما باید تعطیل بشه. 3 سال پیش ما یک اقدام ملی علیه حزب الله و پولشویی اونها انجام دادیم و همه سازمان‌های حزب الله رو در آلمان ممنوع کردیم. اما منشأ تمام فعالیت‌های حزب الله از ایرانه و یکی از مرکزهای اسلامی ایرانیان در هامبورگ که مرکز شیعه است هم یک مرکز اطلاعات و پشتیبانی این نهاد و یک مرکز پولشویی بسیار خطرناکه. چند سال پیش، فکر می‌کنم 3 یا 4 سال پیش که کارل بیل وزیر خارجه سوئد رو در ایران همراهی کردم، این فرصت رو داشتم که از وزیر خارجه ایران بپرسم که برای پذیرش حق موجودیت اسرائیل و متوقف کردن برخی فعالیت‌های منطقه‌ای چه اتفاقی باید بیفته. خب اون جواب درستی به من نداد، اما تمام روز هدف یکی از دیپلمات‌ها یا محافظین رو قرار گرفتم که در مراسم سفارت‌ها و هر موقعیت دیگه‌ای با لحن تهدیدآمیز از من می‌پرسید چرا این سوال رو مطرح کردید. بنابراین حتی اگه سوالاتی رو به صورت خیلی مؤدبانه بپرسید، شما رو تحت فشار می‌ذارن. بنابراین ما نمی‌تونیم نهادهایی که این خط مشی دارن در خارج از ایران در خاک خودمون داشته باشیم. اونها از حقوق بشر، ظرفیت‌های ما و از حاکمیت قانون در آلمان و جاهای دیگه سوء استفاده می‌کنن. این مؤسسات نه تنها باید بسته بشن، بلکه افراد مرتبط با این نهادها هم باید کشور رو ترک کنن و اخراج بشن. چون یه تهدید رو به رشد به حساب میان. ما باید آگاه باشیم و فشارها رو علیه رژیم ایران افزایش بدیم. در غیر این صورت آنها مثل یک اپیدمی گسترش پیدا می‌کنن. بخشی از گفتگوی من بود با رودریش کیزوبتر، نماینده پارلمان آلمان و سخنگوی دولت این کشور در امور پیشگیری از بحران. در آستانه رأیگیری سازمان ملل متحد برای تصویب قطعنامه اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن، اسناد رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده حکومت با اعمال فشار بر برخی از اساتید دانشگاهی از اونها خواسته برای ممانعت از تصویب این قطعنامه مکاتباتی رو انجام بدن. وزارت علوم متنی رو برای استادان دانشگاه فرستاده و از اونها خواسته با ارسال ایمیل اعضای کمیسیون مقام زن رو از رأی علیه ایران منصرف کنند. نویسندگان این متن حکومتی مدعی شدند جمهوری اسلامی درباره وضعیت زندانیان زن در زندان‌های آمریکا افشاگری کرده. قطعنامه پیشنهادی از سوی آمریکا با هدف اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل به دلیل سرکوب سیستماتیک زنان در ایران قرار چهارشنبه 23 آذر، یعنی همین چند ساعت دیگه، به رأی گذاشته بشه. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. مریم، چند ساعتی بیشتر نمونده عملاً تا شروع این رأیگیری، فردا ساعت 10 صبح هست به وقت محلی اگر اشتباه نکنم. چه اتفاقی در اونجا در نیویورک میفته و چقدر امیدوار هستند کسانی که دنبال این قطعنامه هستند که ایران از این کمیسیون اخراج بشه؟ فردا دقیقاً همونطور که تو گفتی فقط ساعت‌ها فاصله داریم از تصویب قطعنامه حذف جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن. من با چند دیپلمات غربی اینجا در سازمان ملل صحبت کردم و نظر اونها مثبت هست و فکر میکنن که فردا این قطعنامه تصویب خواهد شد و اگر این اتفاق بیفته فردا این رخدادی تاریخی خواهد بود، چنانچه که قبلا در تاریخ هیچ کشوری از چنین کمیسیونی حذف نشده و اونطور که کارشناسان میگن فردا حذف شدن جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سیلی محکمی بر صورت رژیم جمهوری اسلامی خواهد بود. باید
بگم حتما این رو که جمهوری اسلامی هم در هفته گذشته و مخصوصا در 2-3 روز گذشته ساکت نمونده و داره رایزنی میکنه و داره تلاش میکنه که جلوی برگزاری این نشست رو بگیره در قدم اول و بعد هم تلاش بکنه که کشورها رو منصرف بکنه از رأی دادن به این قطعنامه تا این قطعنامه تصویب نشه. سعید ایروانی یک نامه نوشته به دبیر کل سازمان ملل و همچنین شورای اجتماعی اقتصادی سازمان ملل که کمیسیون مقام زن سازمان ملل هم بخشی از همین شورای اجتماعی اقتصادی هست. در نامه‌ای که او نوشته گفته که این مداخله در امور داخلی ایران هست و پروژه‌ای هست از سوی دولت آمریکا برای نشون دادن چهره بدی از جمهوری اسلامی و خواسته که این نامه بین کشورهای مختلف دست به دست بشه از طرف دفتر دبیر کل و رئیس شورای اقتصادی اجتماعی تا بتونن جلوی رأیگیری رو بگیرن یا کشورها رو منصرف بکنن، نظرشون رو تغییر بدن که رأی ندن. همونطور که تو اشاره کردی در داخل ایران هم دولت جمهوری اسلامی ساکت نمونده، تلاش کرده از طرف جامعه آکادمیک، استادان دانشگاه نامه بزنه به کشورهای عضو کمیسیون مقام زن سازمان ملل تا نظر اونا رو در مورد رأی فردا تغییر بده و اونا رو منصرف بکنه. ولی فردا ما همه میدونیم که کمیسیون مقام زن جایی هست برای ارتقای برابری جنسیتی و توانمندسازی زنان، نه جایی برای کشوری مثل جمهوری اسلامی، دولتی مثل جمهوری اسلامی که داره سرکوب میکنه زنان رو به صورت سیستماتیک. ممنونم از تو. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک. طبیعتاً این نشست فردا و رأیگیری بسیار مهمی برای ایران خواهد بود. مریم رحمتی در طول روز فردا گزارش‌های ویژه‌ای از مقر سازمان ملل خواهد داشت. خبرنگاران دیگر ما هم اونجا خواهند بود. برنامه فردای 24 هم زنده از مقر سازمان ملل پخش میشه. ممنونم از تو مریم. ماموران امنیتی با حمله به مجلس ختم مجیدرضا رهنورد مانع برگزاری مراسم سوگواری برای این جوان اعدام شده مشهدی شدند. تصاویری از حضور نیروهای امنیتی در اطراف محل زندگی مجیدرضا رهنورد و علامتگذاری خانه او توسط ماموران منتشر شده. گفته میشه معترضان با حضور در مقابل مسجدی که قرار بود سوگواری برای مجیدرضا رهنورد انجام بشه شعارهای ضد حکومتی سر دادند و جو امنیتی در بعضی مناطق مشهد برقرار بود. در بعضی دانشگاه‌ها دانشجویان در اعتراض به اعدام مجیدرضا رهنورد و محسن شکاری دست به تجمع سکوت زدند و پرفورمنس‌های اعتراضی برگزار کردند. این تصاویری از دانشگاه دامغانه که دانشجویان نسبت به سرکوب خونبار معترضان در ایران و اعدام‌های صورت گرفته اخیر به این شکل اعتراض خودشون رو نشون دادن. این دیوارنویسی‌ها در چند دانشگاه دیگه از جمله فردوسی مشهد و نوشیروانی بابل هم گزارش شده. در 3 ماه گذشته تعداد زیادی از دانشگاه‌ها در ایران صحنه تجمع، تحصن و اعتراضات دانشجویی زیادی در حمایت از اعتراضات بودند. مجید محمدی جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ما. آقای محمدی، بارها در این 3 ماه و اندی گذشته حرفش رو زدیم، اعتراضات بعضی روزها بالا میره بعضی روزها پایین میاد، اما اون چیزی که ممتد هست به نظر نقشی هستش که دانشگاه‌ها و دانشجویان دارن بازی میکنن.
همینطور هست. کسانی که در این انقلاب 1401 به خیابان آمدند هدف کاملا روشنی دارند و از ابتدا هم میدونستند که این حرکت یک ماراتون با مانع و انواع بیراهه هاست. حکومت در 3 ماه گذشته موانع بسیاری رو در برابر این حرکت قرار داده، اما معترضان این موانع رو یک به یک رد کردند. این داستان اعدام ها به نظر من هدف اصلی حکومت از ابتدا نه تنها ترس بلکه ایجاد یأس بوده، برای اینکه مردم رو مایوس بکنه از اینکه حرکتشون موفق خواهد شد. این اتفاقاتی که این 2-3 روز اتفاق افتاده کاملا نشون میده که بالاخص دانشجوها و بالاخص جوانانی که به عرصه خیابان میان و محلاتی که در این داستان فعال بودند مثل اکباتان، مثل چیتگر، مثل نارمک و شهرهای مختلف، اینها کاملا دست حکومت رو خوندن و به دنبال این هستن که بر این یأسی که حالا احتمالاً ممکنه در فضای عمومی به وجود بیاد غلبه کنن. از همین جهت هم هست که حکومت برنامه‌های متفاوتی رو داره. اعلام کردن که در روز پنجشنبه برنامه‌ای در شهرک اکباتان دارن، میخوان مردم رو تحت شرایط تبلیغات شدید سیاسی قرار بدن. اما من فکر نمی‌کنم که هیچ کدام از اینها کسانی رو که عزم جزمی دارن که این حکومت رو ساقط کنند اونها رو منصرف کنه، چون راهی غیر از این در پیش پای خودشون نمی‌بینند. ولی در کوتاه مدت آقای محمدی فکر نمی‌کنید این خوفی که ایجاد میکنن با اعدام‌های این چنینی بالاخره یه عده رو نگران میکنه، میترسن؟ خب ترس یک مسئله کاملا طبیعی هست. من انقلاب 57 رو شخصا تجربه کردم، حدود 17 سالم بوده. این ماجراها رو، کشته ها رو، قبرستان رفتن ها رو، تشییع جنازه ها رو، همه اینها رو در اون دوره خودم تجربه کردم. اما جوان یک روحیه کاملا متفاوت داره با فردی که 40 سال 50 سال داره، محافظه‌کار، خانواده داره، معیشتش رو باید بگذرونه. اونها چندان دغدغه این مسائل رو ندارند. عزم جزم اگر توجه داشته باشند، که توجه به نظر من دارند، جوانان امروز ایرانی میدونن که حکومت پول داره و اسلحه داره، اما شماره و عدد با مردم هست. مردم هستند که در نهایت غلبه میکنن اگر در خیابان بمانند، اگر به حرکت‌هاشون ادامه بدن. در جنگ دراز مدت هم همیشه دو طرف قربانی میدن. اینطور نیست که در یک جنگ شما بتونید بدون قربانی حرکتتون رو به پیش ببرید. اینا رو جوانانی که امروز در عرصه خیابان هستن کاملا بهش واقف هستند. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک. بهاره هدایت، فعال سیاسی، با انتشار بیانیه از زندان اوین نوشته استدلال کردن در این رابطه که جمهوری اسلامی دشمن این ملک و ملت مدت هاست که تبدیل به کار زائدی شده. این حکومت سرشت و سرنوشتش تباهیه و باید بره. با اشاره به شعار زن زندگی آزادی نوشته که نسل جوان امروز با شعار براندازی سرنوشت ایران رو رقم میزنه. این فعال سیاسی دربند همچنین اشاره کرده جنبش 1401 با به آتش کشیدن روسری‌ها برکشید و دستاورد مهمش این بود که یکباره همه اونها که نسخه های روشن فکر معابانه غربی دارن رو به دیدن واقعیت فراخوند. او گفته تجویز منع خشونت تا حد امکان پذیرفتنیه، اما اصرار به عدم خشونت مطلق به معنی امتناع از انقلابه. سازمان عفو بین‌الملل با انتشار بیانیه اعدام هولناک مجیدرضا رهنورد در ملأ عام رو افشاگر عملکرد قوه قضاییه و مقامات جمهوری اسلامی در استفاده از اعدام به عنوان ابزار انتقام خونده. دایانا الطاهوی از مقامات این سازمان قوه قضاییه ایران رو دستگاهی برای سرکوب خونده که افراد رو پای چوبه های دار میفرسته تا ایجاد ترس کنه و از معترضانی که جرأت ایستادگی دارن انتقام بگیره. عفو بین‌الملل از جامعه جهانی خواسته تا تمام اقدامات لازم رو برای تحت فشار قرار دادن مقامات جمهوری اسلامی، توقف اعدام‌ها و لغو مجازات‌های مرگ انجام بدن. اردشیر هزاره‌زاده، مدیر مرکز بین‌المللی حقوق بشر از تورنتو کانادا، با مساق هزاره‌زاده این اعدام‌ها که تا به حال 2 موردش انجام شده به نظر میاد که باعث شده این واکنش‌های جامعه جهانی که در این 3 ماه گذشته انصافاً بوده ولی به شکل فزاینده ناگهان افزایش پیدا کرده و فشارها رو دارن بر جمهوری اسلامی بیشتر میکنن. فکر میکنید چقدر این فشارها میتونه باعث عقب نشینی حکومت بشه؟ متاسفانه جمهوری اسلامی 2 نفر رو تا به حال اعدام کرده
و این اعدام‌ها کاملا شتاب زده بوده و نشون میده که تلاش میکنن که پاسخی بدن به اعتراضات مردم و فشارهای جهانی و قدرتشون رو به رخ بکشن که بگن ما توانایی سرکوب رو داریم تا مردم بترسن، به خیابون نیان و از طرفی هم جامعه جهانی رو در واقع وادار بکنن که دست در فشار به جمهوری اسلامی بردارن، چون اون وقت به قتل‌های بیشتری دست می‌زنن. در حالی که واقعیت چیز دیگریه. اینا بیشتر نشان از ترس خود جمهوری اسلامی هست که شتاب زده دست به این اقدامات میزنه تا اینکه بخواد ترس در جامعه برقرار بکنه. تجربه نشون داده که جمهوری اسلامی در برابر فشار عقب نشینی کرده و امروز میخواد که سیاست برعکس رو بازی بکنه. بنابراین این وسط بازنده جمهوری اسلامی خواهد بود و فشار مردم و جامعه جهانی همونطور که شروع شده و تأثیر خودش رو داره نشون میده تاثیرگذار خواهد بود. این اعدام‌های اینقدر سریع پرونده‌ها رو در کمتر از چند هفته بررسی میکنن و حکم اعدام رو صادر میکنن و اجراش هم میکنن، فکر میکنید چقدر باعث ریزش در درون حکومت خواهد شد؟ برای اینکه من اینور اونور دیدم حتی بسیاری که محافظه‌کار هم هستن در درون ساختار جمهوری اسلامی میگن آقا اینطوری هم نیستش که هر کسی رو به جرم محاربه بتونید محکوم بکنید و اعدام. 100% همین طرز در درون نظام هم این اختلافات وجود داره. نگاه‌ها به سرکوب و برخورد با مخالفین در دستگاه‌های مختلف یکسان نیست. حتی ما خودمونم زمانی که ایران بودیم و این سرکوب‌ها رو از نزدیک شاهد بودیم می‌دیدیم که در نهادهای مختلف حکومتی همواره سر سرکوب کردن اختلاف وجود داره. الان که سرکوب به اوج خودش رسونده و جمهوری اسلامی دست به قتل میزنه به اسم اعدام، حالا یه مدتی ماشین سرکوب فعال بود در خیابان قتل میکردن، امروز هم متاسفانه در زندان‌ها دارن این سیاست رو ادامه میدن. در این باعث میشه خب واکنشات در درون نظام هم بیشتر بشه. خود من هم اتفاقا این رو شنیدم که عده زیادی در درون حکومت با این نوع رفتار مخالف هستن و این باعث پاشیدگی از درون هم در واقع خواهد شد، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی میخواد که با ایجاد رعب و وحشت مردم رو بترسونه و از طرفی هم خواسته های جنبش رو در واقع تعدیل بده به در واقع کمپین های دفاع از کمپین های نبع اعدام. اما غافل از این هست که در واقع این هم واکنش در درون نظام خواهد داشت و هم واکنش در سطح بین المللی خواهد داشت. اون چیزی که الان تو ذهن و وجود جوانها رفته، یعنی انقلاب در ایران، به این راحتی هم از ذهن و وجود اونها پاک نخواهد شد. اردشیر زارزاده، مدیر مرکز بین المللی حقوق بشر از تورنتو، ممنونم. به گفته انجمن صنفی روزنامه‌نگاران، 35 روزنامه‌نگار از حدود 70 روزنامه‌نگاری که در جریان اعتراضات دستگیر شدن همچنان در بازداشت نهادهای امنیتی به سر میبرند. بر اساس گزارش این انجمن، بازداشت روزنامه‌نگاران فقط 3 روز بعد از شروع اعتراضات و در شهرهای مختلف انجام شده. گفته شده تعداد قابل توجهی از روزنامه‌نگاران هم طی هفته‌های اخیر به مراجع امنیتی احضار شدند. در میان بازداشتی‌ها طیف وسیع از روزنامه‌نگاران و خبرنگاران از خبرگزاری‌های حقوق بشری تا خبرگزاری‌های وابسته به نهادهای امنیتی مثل فارس دیده میشه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، با مساق معماریان، شما بهتر از هر کسی دیگری شاید بدونید روزنامه‌نگاری در ایران یکی از سخت‌ترین کارهای روزنامه‌نگاری در هر جای جهان هست، ولی با همون وضعیت سخت روزنامه‌نگاری در ایران هم این روزهای کم سابقه‌ای هستن اگر بی سابقه نباشن. کاملا همینطور است. همونطور که شما گفتین، به هر حال همچنان روزنامه‌نگاری ایران زیر بار تازیانه سانسور و فشار و تهدید مداوم هست. در سالهای گذشته بدنه روزنامه‌نگاری ایران به خاطر این فشارها بسیار نحیف شده، ولی ما می‌بینیم که جمهوری اسلامی همچنان از این روزنامه‌نگاری میترسه، از مردمی، از خبرنگارایی که میخوان که صدای مردم باشن و مطالبات مردم رو در اون حتی چارچوبای بسیار محدودی که وجود داره بگن میترسه و اونها با همواره با زندان و تهدید و دستگیری رو مواجه هستن. ببینید تعداد 70
روزنامه‌نگار در زندان بسیار عدد بزرگی است. ایران یکی از بزرگترین زندان‌ها برای روزنامه‌نگار در جهان هست و از این جهت بدنامی بسیار زیادی داره. 35 نفر از افراد آزاد شدن، 35 روزنامه‌نگار دیگه همچنان در زندان هستن و 10 نفر دارن مداوم تهدید میشن، باشون تماس تلفنی گرفته میشه. بسیاری از روزنامه‌نگاران به خاطر مطالبی که در شبکه‌های اجتماعی می‌نویسن باشون صحبت میشه و میخوام بگم که فضای یعنی تراسی که جمهوری اسلامی از روزنامه‌نگار داره تمامی نداره و این نشون دهنده این است که به هر حال چه حکومت چه اعتماد به نفس کمی داره و نگران هستش که این منفذا حتی فعال باشن و مردم بتونن که به هر حال صداشون رو به جایی برسونن. به نظر میاد حتی نگاه عملگرا هم ندارن، چون همین امروز گزارشی دیدم که یکی از بیشترین واژه‌هایی که در گوگل سرچ شده بود، الان نمیخوام تبلیغ ایران اینترنشنال اینجا بکنم ولی ایران اینترنشنال بود، بیننده‌های ما، کسایی که ما رو دنبال میکنن به شدت افزایش پیدا کرده در همین مدت اعتراضات در ایران. یعنی طبیعی هستش که وقتی روزنامه‌نگاران در داخل ایران نتونن فعالیت بکنن، نگاه مخاطب ایرانی هم متوجه رسانه‌ای مثل رسانه‌های ما خواهد شد که در بیرون از ایران فعالیت میکنن. کاملا همینطور است. به همین دلیل هستش که مرجعیت رسانه‌ای رو جمهوری اسلامی مدت هاست که از دست داده. ببینید کجای دنیا هستش که نهادهای نظامی برای خودشون خبرگزاری داشته باشن، نهادهای قضایی برای خودشون خبرگزاری داشته باشن، نهادهای قدرت. یعنی کار خبرنگار، کار نهاد رسانی این هستش که قدرت رو پاسخگو نگه داره، قوه قضاییه رو پاسخگو نگه داره، سپاه رو پاسخگو نگه داره. اینها در طی سالهای گذشته خودشون شروع کردن. خود دولت الان کلی روزنامه داره، اومدن نهادهای مختلف در واقع نشریات مختلف رو اندازی کردن، وبسایت‌های مختلف رو اندازی کردن و عملاً اون روزنامه‌نگاری مستقل یا نیمه مستقل، به هر حال روزنامه‌نگاری که وجود داشت قبلا در ایران رو کاملاً از بین بردن و در کنارش در واقع یک سیستم موازی ایجاد کردن از رسانه‌ها که اینها در واقع در همه موارد روایت‌های حکومت و بخش‌های بسیار افراطی حکومت رو نمایندگی می‌کنن. رسانه‌های درست کردن که مطالب سپاه پاسداران رو یا روایت‌های سپاه پاسداران رو اونجا تکرار می‌کنن یا قوه قضاییه. برای من این فکر می‌کنید این، ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم آقای معماری، فکر می‌کنید این رسانه‌های حکومتی که دارید اشاره می‌کنید که دیگه انصافاً بخش قابل توجهی ازش پروپاگانداست دیگه، آیا مخاطبانی داره به جز حالا طرفداران سفت و سخت حکومت وقتی مثلا میگن چه می‌دونم یه قابلمه نشون میدن میگن دستگاه کرونا آب ساختیم یا نمی‌دونم مردم تو اروپا دارن از سرما میمیرن، خبرهای این چنینی که بالاخره کمی با تحقیق میشه راستی آزمایش کرد، فکر میکنید هستن واقعا کسانی که هنوز خریدار این خبرهان؟ به نظر من اساساً این که آیا مردم به اینا توجهی میکنن یا نه برای جمهوری اسلامی موضوعیت نداره، چون جریان رسانه رو جمهوری اسلامی جریان یک طرفه میدونه. به همین خاطر به خبرنگارا به عنوان یک بلندگو نگاه میکنه، به عنوان یک ابزار تبلیغاتی نگاه میکنه، میخواد که بخشی از پروپاگاندا و یا اون تبلیغات رسمی خودش باشه. بنابراین مهم نیستش که مثلا این رابطه دو طرفه با مردم داشته باشه. بنابراین هر میزانی که کسب بکنه، هر میزانی از مخاطبان رو که جذب کنه، چه 1% چه 5%، هدفش این هستش که یعنی از این ساختار رسانه‌ای در واقع برای اینکه تبلیغ کنه روایت‌های خودش رو استفاده کنه. برای من از این جهت هستش که در طی سال‌های گذشته به خاطر همین بی‌توجهی به مخاطب هست، به بی‌توجهی به اینکه چقدر از مردم حرفاشو گوش میکنن و اینکه آیا اعتماد دارن به صحبتایی که مطرح میکنن اونجا، این ساختار رو قوی‌تر کرده، فشار رو بر مطبوعات بیشتر کرده، رسانه‌های یعنی نزدیک به نهادهای نظامی و امنیتی رو زیادتر کرده و به همین تناسب هم میشه گفتش که مخاطب بیشتری رو از دست داده و مخاطب بیشتری به سمت رسانه‌هایی میره که به هر حال در فضای آزاد حرکت میکنن یا حداقل این شانس دارن که بتونن که صدای مردم رو برسونن. از این جهت به نظر من یک بازی کاملا باخته‌ای هست، ولی در نهاد جمهوری اسلامی یک چیزی هستش که یک تضاد جدی داره با آزادی بیان، با آزادی رسانه و این چیزی نیستش که با به هر حال با تغییر دولت‌ها در ایران تغییر کرده باشه و هر چقدر وقت بیشتر گذشته، هر چقدر از جمهوری اسلامی عمرش بیشتر گذشته، ما می‌بینیم که این وضعیت بدتر و بدتر شده. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان، ممنونم. وال استریت ژورنال در گزارشی به نقش جوانان و نوجوانان در پیشبرد حرکت اعتراضی در ایران پرداخته. در این گزارش با اشاره به مرگ سارینا اسماعیلزاده و نیکا شاکرمی گفته شده جمهوری اسلامی دیگه کنترل و سلطه‌ای بر نسل جوان و نوجوانان ایرانی نداره. وال استریت ژورنال گفته این نسل از حمایت مادران سرکوب شدهشون توسط جمهوری اسلامی برخوردارن و شکاف عمیقی بین اونها و جمهوری اسلامی وجود داره.
در همین رابطه همکارم آرش علایی از حکیم جفریز رهبر جدید حزب دموکرات در مجلس نمایندگان آمریکا پرسیده او و حزبش در برابر اقدامات جمهوری اسلامی از جمله بازداشت جوانان زیر 18 سال، سرکوب و اعدام معترضان چه سیاستی رو در پیش میگیرن. موضع شخصی من اینه ما باید راهی برای ایستادن در کنار مردم ایران و تلاش‌هاشون برای به دست آوردن آزادی تصمیم گیری و احترام به حقوق بشر و مبارزهشون برای آزادی پیدا کنیم. ما باید به قوی ترین شکل ممکن این رژیم مستبد رو عقب بزنیم. با این حال به نظر من چنین تصمیمی در حوزه صلاحیت رئیس جمهور بایدن و دولت اونه. با ادامه اعتراضات در ایران، مقامات بیشتری در کشورهای غربی از جمله آمریکا بر اعمال فشار بیشتر بر حکومت ایران اصرار دارند. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، در همین ابتدای برنامه صحبت‌های نت پرایس رو داشتیم که دوباره محکوم کرده اعدام‌ها رو در ایران. تو تقریبا یک روز در میون اگر نه هر روز اونجا به وزارت خارجه میری، آیا احساس می‌کنی که رتوریکشون، ادبیاتشون در مورد جمهوری اسلامی داره تندتر میشه؟ من چنین احساسی رو نکردم. یعنی اون روند کلی که داشتن حمایت از مردم معترض در ایران و حالا صدور بیانیه چه به شکل کتبی چه به شکل شفاهی در مورد محسن شکاری به شکل کتبی بیانیه آمد که محکوم کرده بودند. در رابطه با آقای رهنورد مشخصا به شکل شفاهی بود در کنفرانس خبری که روز گذشته برگزار شد. تقریبا میشه گفت که همچنان همون ادبیات رو دارند و در پیش گرفتند و محکوم میکنند به شکل مداوم از جمهوری اسلامی، میخوان که انجام اعدام ها رو متوقف بکنه و به حق و حقوق اساسی و اولیه مردم ایران احترام بگذاره. و اون چیزی که مشخصا در هر باری که اتفاقاتی از این دست داریم راجبش صحبت میکنن این هستش که سرکوب مردم یا صدور احکام سنگین مثل احکام اعدام یا حبس‌های طولانی مدت تنها و تنها نشان دهنده هراس و ترس جمهوری اسلامی از مردم خودش هست. این چیزهایی است که از وزارت خارجه آمریکا به شکل رسمی میشنویم. در صحبت‌های امروز آقای پرایس که کنفرانس خبری تلفنی داشت اشاره به ایران نشد، اما در مطبوعات آمریکا همچنان بحث ایران خبرساز هست. واکنش‌ها و در واقع بازتاب اعدام مجیدرضا رهنورد همچنان ادامه داره در رسانه‌های مختلف آمریکایی، در روزنامه‌ها و در تلویزیون‌ها. و یک گزارش حالا یا مقاله خواندنی که به قلم بنوا فاکون هست از وال استریت ژورنال که اغلب گزارش‌های ایران رو می‌نویسه، امروز تمرکزش رو گذاشته بود بر نقش جوانان و نوجوانان در حرکت اعتراضی مردم ایران و اینکه دیگه جمهوری اسلامی اون استیلا، اون سلطه‌ای که بر مادران این جوانان، این مادر و پدرهاشون و مادر بزرگ و پدر بزرگ‌هاشون داشت رو نداره و این استیلا رو از دست داده و این بچه‌ها در حال حاضر که حمایت مادران سرکوب شده خودشون رو هم به همراه دارند اجازه نمیدن که این اعتراض‌ها یک روز حتی متوقف بشه. این چیزیه که وال استریت ژورنال نوشته، از سارینا اسماعیل زاده گفته، از نیکا شاکرمی گفته، از کیان پورفلک گفته، فهرست کرده کودکانی که در این دوران در این بیش از 3 ماه جان خودشون رو از دست دادن در ایران. و از طرف دیگه به این اشاره میکنه که به بحث زنان و دختران اشاره میکنه، به رأیی که فردا قرار هست گرفته بشه در سازمان ملل متحد در رابطه با اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون وضعیت زنان. و این چیز مهمی، در واقع مقاله مهم و جالب بود که امروز در وال استریت ژورنال آمده بود فرداد و بحث صدور احکام حبس بالای 10 سال برای بیش از 400 معترض که جمهوری اسلامی اعلام کرد، این هم در ساعات اخیر بسیار در رسانه‌ها بازتاب داشته. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. با انتشار خبر اعدام مجیدرضا رهنورد، ایرانیان خارج از کشور دست به تجمعاتی در شهرهای مختلف زدند. در نیوزیلند معترضین به مقابل وزارت خارجه این کشور رفتند و دست به تجمع زدند.
ایرانیم برای اعتراض به حکم اعدام‌هایی که توی ایران داره صادر میشه. تقاضایی هم که از دولت سوئد داریم اینه که روابط دیپلماتیکش رو با ایران قطع کنه، سفارت رو ببنده و سفیر ایران رو از اینجا اخراج کنه. امروز یک شنبه 11 دسامبر ششمین روز تحصن جمعی از ایرانیان منچستر، لیورپول و جنوب یورکشایر در مقابل مرکز اسلامی منچستر هستش. ما از این طریق از بقیه ایرانی‌هایی که در شهرهای کاردیف، گلاسکو، نیوکاسل، بیرمنگام و لندن هستند دعوت می‌کنیم که شروع به تحصن بکنند در مقابل دفاتری که مراکز رژیم ایران در بریتانیا هست تا به کمک هم بتونیم از دولت بریتانیا درخواست بکنیم که این دفاتر رو توی بریتانیا ببنده و اموال مردم ایران رو همینجا بلاک بکنه تا به دست خود مردم ایران برسونه. ایرانیان مقیم برلین در حمایت از معترضان ایرانی و اعتراض به کشتار اونها در میدان تاریخی برادنبورگ تجمع کردند. در این برنامه شهردار برلین خواستار تداوم حمایت از معترضان داخل ایران و اعلام همبستگی با اونها شد. احمد صمدی گزارش میده. همزمان با ادامه اعتراضات در ایران، اعلام همبستگی با معترضان و مردم ایران در فراتر از مرزهای کشورمون ادامه داره و سه‌شنبه شب در شهر برلین یک تجمعی برگزار شد در دروازه تاریخی برندنبورگ. همونطور که در پشت سر من دیده میشه، شعار زن زندگی آزادی بر این دروازه تاریخی نقش بسته. شهردار برلین خانم فرانسیسکا گیفای سخنرانی در این مراسم داشت و ضمن ابراز همبستگی با مردم ایران و با معترضان اعلام کرد که کاری که ما میتونیم در اینجا انجام بدیم این هستش که کمک کنیم به مردم ایران و به معترضان. ابراز تأسف کرد از اینکه بسیاری از معترضان بازداشت شدن، تعدادی از اونها کشته شدن و خب با خانواده‌های اونها هم ابراز همبستگی کرد و نکته‌ای که بهش اشاره داشت این بود که این کمک و همبستگی با مردم ایران باید ادامه داشته باشه. در ادامه جمعیتی که حاضر بودند شعار زن زندگی آزادی رو سر دادن. همچنین آهنگ برای هم در اینجا پخش شد که همه اون رو با هم همخوانی کردن. احمد صمدی گزارش میداد. اظهارات هیلاری کلینتون روز یکشنبه در نشست انجمن جایزه صلح نوبل در اسلو نروژ جنجالی شده بود. در بخشی از صحبت‌هاش فرار اشرف غنی از افغانستان رو با مقاومت زلنسکی در اوکراین مقایسه کرده. به تفاوت بین فرار اشرف غنی برای نجات جونش و بردن پول با خودش و زلنسکی که گفت من نمیرم مهمات بفرستید نگاه کنید. اشرف غنی و دولتش برای هیچ چیز، هیچ کس و هیچ هدفی نجنگیدند. این اظهارات خانم کلینتون واکنش‌های متفاوتی را از سوی کاربران شبکه‌های اجتماعی افغانستان و همینطور مقامات دولتی پیشین این کشور در پی داشته. مرضیه حسینی همکارم اینجا در استودیو با ماست. حرفای جنجالی هست، میدونم که افغان‌ها سرش دو دسته هستن، ولی حرف دل خیلی ها بوده احتمالاً. کاملاً. از جنجالی ترین واکنش هایی که بوده واکنش حمدالله موهب مشاور امنیت ملی پیشین افغانستان، فردی که گفته میشه یکی از نزدیکترین افراد در دولت پیشین افغانستان به اشرف غنی رئیس جمهور سابق کشور بود. این فردی که در طول 16 ماهی که از سقوط دولت میگذشته کمتر رسانه‌ای بوده و عموما سعی کرده که در حاشیه باشه، اما این بار این اظهارات هیلاری کلینتون رو ناعادلانه و نادرست تلقی کرده. اون تاکید کرده که اشرف غنی هم درخواست کمک تسلیحاتی از آمریکا کرد ولی آمریکا پاسخ نداد و آنچه که به نوعی به طور ضمنی آنچه که باعث فروپاشی دولت سابق در افغانستان شد نه فرار اشرف غنی بلکه رویکرد آمریکا در قبال افغانستان بود. خب همونطور که اشاره کردیم کلا جنجالی که
که 16 ماه خدمت داره بین افغان‌ها و حتی بین آمریکایی‌هایی که توی این مسئله زیربطن. اما برای در واقع اظهاراتی که امروز محب مطرح میکنه کاملا در تناقض هست با اظهاراتی که قبلا مطرح کرد. به طور مشخص در 27 بهمن 1399 بود که همین فرد با انتشار یک ویدیو تاکید کرد که حتی نیروهای آمریکایی اگر در افغانستان کم بشن هیچ تأثیری در جبهه جنگ با طالبان نخواهد گذاشت، چون که در حال حاضر 96% جنگ توسط سربازهای آمریکایی انجام میشه، سربازهای افغان انجام میشه. و حتی بعد از اون هم خود اشرف غنی صراحتاً اعلام کرد که تا آخرین لحظه جنگ کرد و خواهد ایستاد و در مقابل طالبان در واقع مقاومت خواهد کرد. اما این از یک طرف ماجراست. آمریکایی‌ها اما نظرشون همیشه متفاوت بوده. بارها اعلام کردن که در واقع حمایت تسلیحاتی آمریکا دوامدار بود و فرار اشرف غنی باعث سقوط شد. مکنزی در واقع رئیس سنتکام صراحتاً در نشستی که در کنگره وجود داشت اعلام کرد اینکه مادامی که خبر فرار اشرف غنی را شنید در حال مذاکره با طالبان برای عقبگرد از طالبان بود. این فرد هم نظر با هیلاری کلینتون بود، اینکه فرار اشرف غنی باعث سقوط دولت در افغانستان شد. اما برگردیم به اظهارات کلینتون، مقایسه اشرف غنی و ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین، اینکه اساساً این مقایسه‌ای هست که بعد از شروع جنگ اوکراین خصوصا بین افغان‌ها به شدت طرفدار داشته، اینکه این دوتا رو مقایسه کنن. اینکه چقدر اساس داره چنین مقایسه‌ای از دو جهت قابل بررسی هست. به طور مشخص چیزی که امروز محب اشاره داره اینکه این اساس این مقایسه بی اساس هست، اینکه هر دو رئیس جمهور در سال 2019 من که تحقیق کردم متوجه شدم هر دو روی کار اومدن. زلنسکی با 73% آرای مردمی، فردی که سابقه سیاسی نداشت، روی کار اومد، ولی اشرف غنی فردی که حتی بعضاً معتقدن که آرایی که کسب کرد حتی به 30% هم نمیرسید. به نوعی میشه گفت که در واقع شاید همین توجیه باشه برای فرار اشرف غنی، چرا که اشرف غنی همیشه تاکید کرده به دلیل ترسی که از جان داشته فرار کرده. از طرف دیگه اما رویکرد آمریکا در قبال دو کشور هست، اینکه آیا آمریکا چنانچه اوکراین را حمایت میکنه در سال 2021 حاضر به حمایت از افغانستان میشد. این مسئله هست که حمدالله محب بهش اشاره میکنه. منصف باشیم در این حال ایالات متحده در قطر داشت با طالبان مذاکره میکرد، کاری که آمریکا با روس‌ها که نمیکنه در مقابل با اوکراین. شرایط خیلی متفاوت هست به نظر تحلیلگران افغانستان. اینکه خب آمریکا به دنبال بستن پرونده‌ای بود که خودش باز کرده بود در خصوص جنگ اوکراین. روسیه که فردی بود که جنگ در اوکراین و در واقع آغازگر بحران بود، اما حمله آمریکا به افغانستان در سال 2001 با روند توجیهی برای دموکراسی در افغانستان طبعا باید یک خاتمه مشروعی برای جامعه جهانی می‌داشت و به همین دلیل اصلی مذاکرات صلح در دوحه بود شاید. اما از نظر نظامی چیزی که خیلی مهرس است این که در سال 2021 آمریکا اصلا حاضر به در واقع بودجه تسلیحاتی بیشتر برای افغانستان نبود و منطقی هم بود، چرا که در سیاست‌های آمریکا دیگه جایی نداشت. اما تنها در طول همین چند ماهی که از آغاز جنگ اوکراین میگذره بیش از 40 میلیارد دلار بودجه نظامی آمریکا برای اوکراین تعیین شده. از این بابت شاید به نوعی چنانچه حمدالله محب اشاره کرده شاید رویکرد آمریکا هم در قبال افغانستان بی تأثیر نبود در سقوط دولت سابق در افغانستان. خیلی ممنونم از تو مرضی حسینی، همکارم اینجا در استودیو با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در سایت ایران اینترنشنال و همینطور یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان میبریم.